اگر خدای نکرده یه کسی که مسئول هست اگر این دچار فساد بشه ضررش و زیانش مضاعفه. به همین نسبت عذاب الهی هم مضاعف فرق میکنه با مردم عادی. خداوند متعال خطاب به زنان پیغمبر می‌فرماید یا نساء النبی من یأت منکن بفاحشة مبینة یضاعف لها العذاب ضعفین. اگر شماها یک کار خلافی بکنید عذاب شما 2 برابر. البته در مقابلش و من یقنط منکن لله و رسوله و تعمل صالحا نؤتها اجرها مرتین. کار خوبم که بکنید اجرتون 2 برابر. چرا؟ چون زن پیغمبری، چون جایگاه حساسی قرار داریم. من و شما هم همینجوریم، ما هم در جایگاه حساسی قرار داریم. ما اگر کار خوبی کنیم خدا اجرمون رو 2 برابر میده. اگر خدای نکرده دچار مشکلی بشیم برخورد پروردگار میشه 2 برابر.